4 سارق مسلح وارد بانکی در آرژانتین شدن و تعدادی رو گروگان گرفتن. پلیس بانک رو محاصره کرد و بعد از چند ساعت مذاکره سارق‌ها اعلام کردن که میخوان خودشون رو تسلیم کنن به شرط اینکه پلیس براشون پیتزا بیاره. پیتزا رسید، اما سارق‌ها ناگهان تمام راه‌های ارتباطی با پلیس رو قطع کردن. پلیس در آخر تصمیم گرفت که به بانک حمله کنه، اما داخل بانک کسی غیر از گروگان‌ها نبود و وقتی به طبقه پایین بانک رفتن دیدن گاف صندوق بانک خالی شده و هیچ اثری از دزدها و راه فرار اونها نیست. نه حفره زمینی پیدا کردن و نه راه دیگه‌ای که سارق‌ها بتونن از اونجا فرار کنن. تمام توجه پلیس به گروگان‌ها جلب شد و فکر میکردن که سارق‌ها بین گروگان‌ها پنهان شده باشن. شما چی فکر میکنید؟ آیا واقعاً سارق‌ها بین گروگان‌ها قایم شدن یا چی؟ با من همراه باشید تا به جواب این سوال‌ها برسیم. سلام علیکم، من رضا هستم و به این ویدیو خیلی خوش اومدید. در سال 2006 بزرگترین سرقت از بانک در آرژانتین انجام شد. یه سرقت بسیار هوشمندانه و پیچیده و باور نکردنی. افرادی که این عملیات را انجام دادن 4 نفر بودن. اولی که بهش میگیم فرمانده، اسمش فرناندو بوده. دومی که مهندس عملیات بود، اسمش سباستیانه و سومی که سرمایه گذار بود، اسمش بتوه و چهارمی که اسمش لوئیسه، ما بهش لقب خشن رو میدیم. علاوه بر اینها 2 نفر دیگه هم بودن که تو این عملیات دست داشتن ولی هیچ وقت هویتشون مشخص نشد که به یکی میگفتن دکتر و به اون یکی میگفتن پسر راننده. راننده. من از شما میخوام که این لقب ها رو به خاطر داشته باشید که داستان راحت تر پیش بره. خب داستان با فرناندو یعنی فرمانده اصلی عملیات شروع میشه. فرناندو یه روز پیش روانپزشکش رفت و بهش گفتش که میخواد از بانک دزدی کنه. دکتر تعجب کرد و حدس زد که ممکنه هزیونهای ناشی از حشیش باشه. آخه فرناندو مدام علف و حشیش میکشید. دکتر بهش گفت که خب اوکی، حالا این فکرت از کجا اومده؟ دنبال چی هستی؟ پول میخوای؟ فرناندو گفتش که نه، به پول هیچ نیازی ندارم. دکتر تو که منو میشناسی، من یه هنرمندم، من یه آدم فنی هستم، احساس میکنم میتونم یه اثر هنری بزرگ تو زمینه سرقت به وجود بیارم. دکتر گفت خب اوکی، چطوری میخوای این کارو بکنی؟ فرناندو جواب داد که فعلا نمیدونم، اما این موضوع تمام ذهنم رو درگیر کرده. قبل از خواب و بعد از خواب و هر لحظه از شبانه روز دارم به این فکر میکنم که باید از یه بانک سرقت کنم. دکتر توجه زیادی به حرفای فرناندو نکرد و حس کرد این حرفا با پریدن حشیش از ذهن فرناندو میپره. اما فرناندو واقعا قصد داشت از بانک دزدی کنه و بزرگترین عملیات سرقت بانک تو تاریخ آرژانتین رو عملی کنه. تو اون تایم فرناندو هر روز بیرون میرفت و تو خیابونهای آرژانتین دور میکرد تا اهداف احتمالی عملیات رو کشف کنه. در آخر یه بانکی رو پیدا کرد به اسم بانک ریو که یکی از بانک‌های معروفی بود که همه ثروتمندا اموال و اشیاء قیمتیشون رو اونجا نگهداری میکردن. بعدش فرناندو نشست فکر کرد که چطوری میتونه عملیات سرقت رو عملی کنه. 2 راه به ذهنش رسید. اولین راه این بود که تو تایم اداری که بانک بازه با اسلحه وارد بشه و پولها رو ورداره و قبل از اینکه پلیسا برسن با سرعت بزنه بیرون. اما این راه مشکلش این بود که خیلی ریسک داره و ممکنه که اصلا غنایم زیادی نتونه بدزده، چون تو اینجور مسائل پلیسا عین بنز خودشونو میرسونن و مجبور میشه به سرعت از بانک بزنه بیرون. دومین راه هم اینه که وقتی بانک تعطیله توسط تونل زیرزمینی وارد بانک بشه. اما این راه هم مشکلش اینه که هم نیاز به شریک داره و هم بانک ها سنسورهای حرارتی دارن و به محض اینکه لو بره زنگ هشدار به صدا در میاد و پلیس ها به داخل بانک میان و فرصتی برای دزدیدن پول ها و فرار نداره. پس هر 2 راهی که به ذهن فرمانده رسید سخت و پر ریسک بود، ولی راه دوم به نظر فرمانده بهتر بود، چون فکر میکرد با تونل میتونه مستقیم وارد گاف صندوق بشه و پول بیشتری بدزده. پس به نظرش ارزش ریسک کردن داشت. به خاطر همین شروع کرد فکر کردن به اینکه چطوری میتونه تونل بزنه به بانک. اول فکر کرد که یه آپارتمان نزدیک بانک اجاره کنه و تونل رو از اونجا تا گاف صندوق بانک حفر کنه. اما بعدش فرمانده تونست
بهترین راه رو پیدا کنه. یه روزی از روزها که داشت دور میکرد برای شناسایی شرایط و مکانها، یه سری درهای چاه فاضلاب که تو خیابون بانک بود به چشمش خورد. تقریبا هر 10 متر یه در چاه وجود داشت و این معناش اینه که زیر زمین یه تونل فاضلاب وجود داره که از کنار بانک عبور میکنه. فرناندو شروع کرد در امتداد این درهای چاه حرکت کردن تا اینکه به در ورودی تونل رسید. این تونل یه ورودی بزرگ داشت که فاصلش تا بانک 150 متر بود و این یعنی تمام راه ورود به بانک و راه فرار پیدا شد. فرناندو داخل تونل فاضلاب رفت و شروع کرد اونجا رو بررسی کردن. یه تونل بسیار بزرگ دایره‌ای شکل به قطر 6 متر که دقیقاً از کنار بانک عبور میکنه. میگن جوینده یابنده است، همینه ها. حالا که دیگه راه اصلی عملیات پیدا شد، فرناندو به کسی نیاز داشت که اونو کمک کنه، چون محال بود بتونه این عملیات رو به تنهایی پیش ببره. پس اولین کسی که به ذهنش رسید یکی از دوستاش بود به اسم سباستیان که ما لقب مهندس بهش دادیم. چرا مهندس؟ چون تخصص زیادی تو ساخت و ساز داشت و با دستگاه‌های مکانیکی آشنا بود. به خاطر همین فرناندو نقشه سرقت رو بهش گفت و ازش خواست که عضوی از تیم بشه. مهندس از این حرفای فرناندو تعجب کرد، چون آخه فرناندو هیچ سابقه مجرمانه و دزدی نداشت و تنها چیزایی که از فرناندو میدونست این بود که اون عاشق هنر و حشیشه. تعجبش هم همین بود که چطور همچین فرد هنرمندی فکر دزدی از بانک به ذهنش اومده. فرناندو تمام جزئیاتی که تو ذهنش بود رو و اینکه قراره چطوری وارد بانک بشن رو به مهندس گفت. سباستیان مهندس شروع کرد به این پیشنهاد فکر کردن و به این فکر میکرد که میتونه با این کار حقش رو پس بگیره. آخه یه بانک ورشکسته سالها بود که پولش رو نمیداده و با این کار میتونسته پول خودش رو پس بگیره و کار غیر اخلاقی هم نکرده باشه. بنابراین سباستیان به فرناندو گفت که تو این عملیات شریکه. با هم دیگه به سمت بانک و تونل فاضلاب رفتن و شروع کردن به محاسبه دقیق فاصله ها تا دقیق بفهمن که کجا رو باید حفاری کنن. اول فرناندو رفت و 1 متر آورد و انداخت داخل چاه تا بفهمن فاصله کف تونل تا سطح زمین چقدره و بعد رفتن داخل بانک و یه سری عکس‌های مخفیانه گرفتن و سعی کردن متوجه بشن که نقشه بانک به چه شکله. با تمام این محاسباتی که کردن باز هم همه چیز تقریبی و حدودی بود، چون سعی می‌کردن چشمی ابعاد رو در بیارن و خودشون هم فهمیدن که باید نقشه دقیق بانک و تونل‌های زیرزمینی و فاضلابی رو پیدا کنن. به خاطر همین فهمیدن که به افراد دیگه‌ای که تو دزدی مهارت دارن هم نیاز دارن و علاوه بر اینها هم نیاز به حمایت مالی دارن، چون ابزارهایی که برای حفاری نیازه کلی پول میخواد. به خاطر همین فرناندو فرمانده به دنبال شریک جدید گشت که به اونها ملحق بشه. با یه شخصی ملقب به دکتر تماس گرفت. این دکتر هیچ وقت هویتش مشخص نشد و در واقع نقش هماهنگ کننده عملیات رو بازی میکرد. این دکتر به فرناندو گفت که افراد مناسبی برای عملیات اوکی میکنه. اولین شخصی که دکتر معرفی کرد بتو دلاتوریه که ما لقب سرمایه گذار رو بهش دادیم. این بتو یه شخص سابقه دار و به قول معروف گنگستری بود که هیچ تجربه مستقیمی برای دزدی نداشت، اما تو دنیای اسلحه و مواد مخدر ید طولایی داشت. یه قرار گذاشتن و نقشه رو بهش گفتن و بتو تا جزئیات عملیات سرقت رو شنید موافقت کرد. بعد فرناندو ازش پرسید که آیا قدرت ساپورت کردن مالی رو داره یا نه، چون برای عملی کردن نقشه دزدی طبیعتاً به پول زیادی لازم داشتن. به تو جواب داد که خیالتون راحت، دست شراکت با هم دیگه دادن و به تو شد 3مین عضو اصلی باند سرقت. دکتر همونطور که گفتم هویتش مجهوله و اصلا به عنوان عضو اصلی حساب نمیشه و در نظرش نمیشه گرفت، چون فقط یه هماهنگ کننده و واسط بوده و اصلا تو خود عملیات دستی نداشته. خلاصه فرناندو به یه شخص چهارم هم نیاز داشته، یه مرد قوی که بتونه تو کارهای حفاری به فرناندو کمک کنه، چون مهندس سباستیان که مشغول کارهای مهندسی و محاسبه بود، به توی سرمایه گذار هم که سنش زیاد بود و جون
کارای سخت رو نداشت. به خاطر همین دکتر شخص چهارم هم به فرناندو معرفی کرد. این آدم اسمش لوئیسه که بهش لقب خشن رو دادیم. لوئیس یه سابقه دار گنگ بود که تجربه زیادی تو دزدی و کلاهبرداری داشت. اکثرا موفق بوده تو دزدی‌هاش، ولی 15 سال هم تو یکی از بدترین زندان‌ها حبس کشیده. لوئیس یه آدم خشن بود که همش دنبال داستان میگشت، اما با همه این اوصاف یه فرد بسیار باهوش بود و مهارت زیادی تو بازیگری و فریبکاری داشت که این لوئیس یه نقش مهم تو عملیات ایفا کرد. در آخر گروه تکمیل شد. فرناندوی فرمانده، سباستیان مهندس، بتوی سرمایه گذار و لوئیس خشن. بعد که گروه تکمیل شد شروع کردن به همفکری کردن و چون فرمانده و مهندس از قبل محاسبه هاشون درست در نیامده بود، بحث نقشه بانک و مسیرهای زیرزمینی رو مطرح کردن. لوئیس خشن بهشون گفت که نقشه های دقیق با من. ازش پرسیدن که چطوری؟ گفت که شما کاری نداشته باشید و من نقشه ها رو براتون میارم. و واقعا هم بعد از چند روز نقشه ها رو آورد. از کجا؟ اصلا معلوم نبود که دزدیده یا چی. خلاصه مهم اینه که نقشه ها به دست مهندس رسید. بعدش مهندس تونست دقیقاً محاسبه کنه که کجاها رو باید حفاری کنن. حساب کرد که طول تونل چقدر باید باشه و چه زاویه‌ای باید داشته باشه تا به بانک برسن. بعدش ابزارهای مورد نیاز رو آوردن، ژنراتور برق و دریل و ابزارهای حفاری و اینا، و شروع به حفاری کردن. یکیشون مدام بالا تو خیابون وای میساد تا مراقب اوضاع باشه و مطمئن باشه که صدای دستگاه‌های حفاری به بیرون فاضلاب نرسه. خب کاملا مشخصه که این عملیات حفاری قرار حداقل چند ماه طول بکشه. توی این چند ماه مدام به فکر سنسورهای حرارتی بانک بودن. چرا؟ چون به محض اینکه وارد بانک بشن زنگ هشدار به صدا در میاد و وقت رو برای سرقت بزرگ از اونا میگیره. فرناندوی فرمانده که یه آدم فنی و هنری بود شروع کرد به طراحی کردن یک نوع لباسی که مانع درز حرارت بدن میشه تا سنسور حرارتی نتونه اونا رو تشخیص بده. این لباس رو از کیسه خواب‌هایی که کوهنوردها استفاده میکنن ساخت. بعدش رفت یه سنسور حرارتی خرید تا لباس‌ها رو تست کنه و ببینه آیا اختراعش کارایی داره یا نه، که متاسفانه یا خوشبختانش رو نمیدونم اختراعش جواب نداد و فرناندو ناامید شد. تنها کار فرناندوی فرمانده این شده بود که امن‌ترین راه ورود و خروج به بانک رو پیدا کنه. یه روزی از روزها یه فکر واقعا خفن به ذهنش رسید. قبلا همش تمرکزش رو این بود که تایمی که بانک تعطیله از تونل وارد بانک بشن. ذهنش از دزدی مسلحانه در روز دور شده بود، چون میدونست که پلیس ها اونا رو محاصره میکنن. این فکر جدید که به ذهنش رسید ترکیبی از دو روشه، یعنی مسیر حفر تونل به گاو صندوق و در عین حال دزدی مسلحانه از بانک. ایدهش این بود که جای این که از تونل برای ورود به بانک استفاده کنن، میتونن برای خروج از بانک ازش استفاده کنن و با این ایده دیگه محاصره پلیس هم بیفایده است و هیچ خطری نداره. اتفاقا خوب هم هست، چون همشون مشغول آزاد کردن گروگان ها میشن و هیچ کس هم نمیتونه بفهمه که دزدها از زیر زمین قراره فرار کنن. فرناندو وقتی این فکر به ذهنش اومد خرکیف شد. شروع کرد تو نت سرچ کردن که ببینه کسی تا حالا همچین عملیاتی انجام داده یا نه. دید کسی انجام نداده و گفت که به به، من اولین نفریم که همچین ایده خفنی به ذهنم رسیده. خلاصه فرناندو این ایدهش رو رفت به بقیه تیم هم گفت و قرار شد که به تو، یعنی متخصص اسلحه، براشون اسلحه جور کنه. اما این اسلحه هایی که قرار استفاده کنن یه نکته ای داره که آخر ویدیو مشخص میشه، پس حتما تا آخر ویدیو رو ببین تا اونجا نکتهش رو بهت بگم. عملیات حفاری نزدیک 1 سال طول کشید و توی این 1 سال تونستن مسیر فاضلاب به بانک رو حفاری کنن و همچنین یه سد کوچیک داخل تونل فاضلاب درست کردن. هدف از این سد این بود که سطح آب بالا بیاد، چون اونا تصمیم داشتن از قایق‌های کوچیک برای فرار استفاده کنن، چون قطعاً با چند تا کیف پر پول تو آب پیاده رفتن خیلی سخته و خیلی هم کنده، پس قطعاً باید از قایق استفاده می‌کردن. به خاطر همین سد رو زدن تا سطح آب بالا بیاد و بتونن قایق رو راحت حرکت بدن. بعد به موضوع مسیر فرار
رسیدن. فکر اولشون این بود که از سمت در خروجی فاضلاب فرار کنن، اما بعدن گفتن نه، ریسکش بالاست و احتمال داره که پلیس ها بلافاصله بعد از گروگانگیری ورودی مسیرهای زمینی رو هم کنترل کنن و این خطرناکه. به خاطر همین به مسیر داخل فاضلاب توجه کردن و به این نتیجه رسیدن که اتفاقا راه فرار بهتریه، چون 10 در فاضلاب تو خیابون وجود داره که میتونن ازش فرار کنن. بعد از بررسی های لازم دری که قرار بود ازش فرار کنن رو انتخاب کردن. اون در فاضلاب حدود 200 متر از بانک فاصله داشت و بعد تصمیم گرفتن که یه ماشین ونی که زیرش سوراخ شده رو بالای در فاضلاب نگه دارن تا یه ضرب از فاضلاب وارد ماشین بشن و تو خیابون دیده نشن. پس پتوی سرمایه گذار رفت یه ون خرید و تو گاراژ خونه گذاشت. همه اعضای تیم اومدن تا زیر ون رو سوراخ کنن. داشتن کار میکردن که یهو زن بتو وارد گاراژ شد. همشون رو کردن به بتو که این دیگه کیه، اینجا چی کار میکنه؟ بتو گفت که مشکلی نیست، این زنمه، خیالتون راحت. دهنش قرصه. این اولین و آخرین باری بود که اعضای تیم زن بتو که اسمش آلیشیا بود رو دیدن. این زن هم تو ذهنتون باشه چون آخر داستان باهاش کار داریم. خلاصه بعد از اینکه زیر ون رو سوراخ کردن باید براش یه راننده هم پیدا می‌کردن و اینجا شخص مجهول دوم رو که لقبش پسر راننده بود به تیم اضافه کردن تا در واقع راننده ون باشه. دیگه همه چی تقریبا آماده بود، فقط یه چی مونده بود، اینکه چطوری در صندوق‌های امانات رو باز کنن. باید یه راهی پیدا می‌کردن که در صندوق‌ها رو به راحتی و با سرعت زیاد باز کنن، چون داخل بانک صدها صندوق امانت هست و اونا نمیتونن دونه دونه با دست باز کنن. طبیعیه که خیلی زمان بره. پس مهندس سباستیان یه وسیله هیدرولیکی ساخت که تو هر 7 ثانیه یه قفل رو باز می‌کرد. دیگه در آخر با تمام این تلاش ها و زحمت ها همه چیز آماده شد. همینطور که میبینید این همون ورودی تونل فاضلابه و این هم تونلیه که حفاری کردن که به بانک بالا میرسه و این خزانه بانک هست که صندوق های امانت داخلش هست که طبقه پایین هست و به فاصله 200 متری از بانک هم تونل فراریه که به خیابون میرسه و بالای درش هم یه ونیه که زیرش سوراخه وایساده برای فرار اعضای تیم. فرناندو تاریخ 13 ژانویه 2006 رو برای عملیات مشخص کرد. سباستیان تنها کسی بود که وارد تونل فاضلاب شد. کنار در تونلی که حرف کردن هم قایق‌های کوچیک وجود داشت. سباستیان از راهی که درست کرده بودن بالا رفت تا اینکه رسید به دیوار بانک که دقیقاً پشت اتاق خزانه بود و اونجا منتظر موند تا همکاراش بهش دستور بدن. همکاراش یعنی فرمانده فرناندو و بتو سرمایه گذار و لوئیس خشن ستایی جلوی بانک بودن و تا مطمئن شدن که همه چیز اوکیه مسلحانه به بانک حمله کردن و همه کارمندها و مشتریهای بانک رو گروگان گرفتن و بهشون دستور دادن که رو زمین دراز بکشن و صورتشون رو به زمین باشه. نگهبان بانک که تو اتاق نگهبانی بود در رو خودش قفل کرد و به پلیس زنگ زد و گزارش داد. در عرض چند دقیقه پلیس تمام محوطه رو محاصره کرد. فرناندو طبق نقشه ای که داشت یک گروگان رو گرفت و از در بانک اومد بیرون. یه جوری فیلم بازی کرد که انگار میخواد فرار کنه، اما به سرعت به داخل بانک برگشت. هدفش از این کار این بود که به پلیس ها بفهمونه که اونا راه فرار دیگه ای ندارن و حتی یه ماشین هم جلوی در بانک پارک کرده بودن که انگار قراره با اون فرار کنن. خلاصه این نقشه فرناندو موفق بود. چرا؟ چون وقتی مأمور ویژه به اونجا رسید بهش گزارش دادن که دزدها میخواستن سوار ماشین بشن و فرار کنن، ولی داخل بانک محاصره شدن و راه فرار دیگه ای ندارن. مأمور ویژه هم به این گزارش اعتنا کرد و هیچ تلاشی برای بستن راههای دیگه فرار نکرد. دزدها تمام کنترل بانک رو به دست گرفته بودن جز یه چیزی که اون هم نگهبانی بود که داخل اتاق نگهبانی در رو خودش قفل کرده بود. باید به هر نحوی میشد اونو خارج میکردن چون مستقیم با پلیس های بیرون در ارتباط بود و گزارش میداد. شروع کردن باهاش مذاکره کردن.
لوئیس خشن بهش گفت که اگر خودت بیای بیرون کاریت نداریم و در امانی، ولی اگر نیای بیرون اتفاقهای بدی میفته. نگهبان سر جاش وایساد و گفت که خودش رو تسلیم نمیکنه. لوئیس وقتی دید اینجوریه رفت یکی از کارمندهای بانک رو آورد و سلاح رو سرش گذاشت و شروع کرد نگهبان رو تهدید کردن که اگر بیرون نیاد این همکارش رو میکشه. نگهبان باز هم گفت که خودش رو تسلیم نمیکنه، اما اون زن بدبخت که اسلحه رو سرش بود شروع کرد گریه کردن و التماس کردن که تو رو خدا بیا بیرون، من 2 بچه دارم، تو رو خدا بیا بیرون. نگهبان نتونست همکارش رو نادیده بگیره و در آخر راضی شد بیاد بیرون. گفت اوکی من میام بیرون ولی به کسی آسیب نرسونید. نگهبان در رو باز کرد و اسلحه‌اش رو روی میز گذاشت و خودش رو تحویل دزد داد. بعد لوئیس خشن اونو تفتیش بدنی کرد و موبایلش رو گرفت و بعد گفتش که راه بیفت. بردش دم در بانک و بهش گفت برو بیرون. نگهبان گفت برم؟ گفت آره برو. نگهبان هم از خدا خواسته سری فرار کرد. مأمور ویژه از اون نگهبان شروع کرد اطلاعات گرفتن که اون داخل چه خبره. نگهبان هم گفت که 3 دزدن و حدود 30 نفر هم گروگان گرفتن و راه فراری جز در بانک ندارن و گفت که موبایلش رو هم ازش گرفتن. همون موقع دیدن از یه پنجره بانک یکی از دزدهای نقابدار موبایل نگهبان رو گرفته دستش رو، در واقع اشاره میکنه که بهش تماس بگیرن. اینجا بود که بازی لوئیس شروع شد. فرناندو به سباستیان مهندس که تو تونل کنار دیوار اتاق قاف صندوق منتظر بود زنگ زد و گفت شروع کن. سباستیان بدون معطلی شروع کرد به کندن دیوار. هین کندکاری صدای یه چیزی رو شنید که داره تکون میخوره اون بر دیوار. این صدای کمادی بود که دقیقاً پشتش رو داشتن کندکاری میکردن که فرناندو داشت جابجاش میکرد. خلاصه مهندس ظرف چند دقیقه دیوار رو کاملا خراب کرد و وقتی سرش رو داخل اتاق کرد فرناندو یه نفس راحت کشید چون مطمئن شد که نقشش جواب داده و درست حفاری کردن. سباستیان مهندس با وسیله هیدرولیکی که اختراع کرده بود وارد قاف صندوق شد و شروع کردن به باز کردن صندوق‌های امانات. نقش این بود که در واقع تو 2 ساعت حدود 400 تا صندوق رو باز کنن. به خاطر همین مهندس و فرناندو داخل قاف صندوق بانک موندن تا صندوق ها رو باز کنن. لوئیس خشن و بتو سرمایه گذار هم بالا تو بانک وظیفه داشتن تا گروگان ها رو کنترل کنن و تا حدی که میتونن پلیس ها رو بازی بدن تا این 2 ساعت تموم بشه و صندوق ها رو باز کنن و الفرار. لوئیس خشن همون کسی بود که موبایل دستش بود و همونطور که گفتم این مرد هوش بسیار زیادی تو فریبکاری و بازی دادن آدم ها داشت. حتی مأمور ویژه که بهش تماس گرفت متعجب شد که این مرد تو این شرایط چطوری انقدر آرامش داره. مأمور ویژه تو تماس تلفنی به لوئیس گفت که خب چی میخواید؟ چه درخواستی دارید؟ لوئیس خشن هم گفت که ما اومدیم پولهای بانک رو ورداریم و بریم، شما مزاحممون شدید. خواستمون اینه که برید خونه هاتون تا ما هم به کارمون برسیم. ما قصد نداریم به کسی آسیب بزنیم. مأمور ویژه حین مکالمه با دوربین شکاری لوئیس رو هم میدید. دید که روی صندلی رئیس نشسته و پا روی پا انداخته و انگار نه انگار اتفاقی افتاد. به خاطر همین متحیر شده بود بدبخت. تنها حدسی که زد این بود که لوئیس یه سابقه دار حرفه‌ایه. خود لوئیس هم تو گفتگو با مأمور ویژه بهش گفته بود که بعد از 15 سال حبس تازه از زندان آزاد شده و این اولین سرقت اون نیست. یعنی تمام بازی‌های پلیس و حیله‌های بازیشون رو میشناسه و بعد پیشنهاد کرد که باهاش وارد بازی نشن که قطعاً اتفاقهای خوبی نخواهد افتاد. مأمور ویژه بهش گفت که اوکی ما هیچ کاری نمی کنیم، فقط ازت میخوایم که کم کم گروگان آزاد کنی تا ما بهت باور کنیم. لوئیس جواب داد که متاسفم، این ماییم که تصمیم میگیریم چیکار کنیم چیکار نکنیم. تمام. و بعد تلفن رو مأمور ویژه
قطع کرد. حالا یکی از اتفاقهای جالبی که داخل بانک افتاد این بود که لوئیس خشن و بتو سرمایه گذار که پیش گروگانها بودن متوجه شدن یه پیرزنی بین گروگانها هست که روز تولدشه. رفتن داخل آشپزخونه بانک و یک کیک کوچولو پیدا کردن و روش یه شمع گذاشتن و پیرزن رو با هپی برثدی سورپرایز کردن و در آخر بهش گفتن که هدیه روز تولدت اینه که تو رو آزاد کنیم. در بانک رو باز کردن و پیرزن رو به بیرون بانک فرستادن. اتفاق جالبی بود خدایی. خلاصه ارتباط بین لوئیس خشن و پلیس ها ادامه داشت. لوئیس هر دفعه به یه بهونه‌ای توجه پلیس ها رو به خودش مشغول میکرد تا وقت بخره. این مرد واقعا تونست به راحتی 2 ساعت پلیس ها رو اسکل کنه. طبق برنامه قرار بود مهندس و فرناندو تو 2 ساعت 400 تا صندوق رو باز کنن، ولی نتونستن. فقط تونستن 147 صندوق رو باز کنن، چون اون ابزار هیدرولیکی که اختراع کرده بودن مدام داغ میکرد و از کار میافتاد و باید دوباره سرد میشد تا روشن بشه. ولی همون صندوق هایی رو هم که باز کردن اینقدر زیاد بود که برای 3 نسلشون کافی بود. به خاطر همین تصمیم گرفتن طبق برنامه زمانی که داشتن پیش برن و نذارن طمع چشمشون رو کور کنه. به خاطر همین فرمانده فرناندو به لوئیس خشن تماس گرفت و بهش گفت که تمومه دیگه، وقت نقشه فراره. الان لوئیس باید آخرین بازی رو انجام بده تا پلیس ها گیج بشن. پس زنگ زد به مأمور ویژه، بهش گفت که ببین ما تصمیم گرفتیم خودمون رو تسلیم کنیم، اما میدونیم که قرار مدتی تو زندان گیر بیفتیم و اونجا پیتزا گیرمون نمیاد. پس قبل از اینکه خودمون رو تسلیم کنیم پیتزا میخوایم. به تعداد زیاد پیتزا بیارید که همه گروگان‌ها هم با ما پیتزا بخورن. مأمور ویژه گفت اوکیه. لوئیس بعدش گفت که پیتزای ایتالیایی میخوایم ما و بهشون گفت که فقط پیتزاها باید از فلان رستوران باشه. یه رستورانی رو گفت که خیلی از بانک دور بود. برنامهشون خیلی دقیق بود. با این کار حسابی پلیس ها معطل می شدن و در آخر پلیس گفت اوکی، پیتزای ایتالیایی از همون رستورانی که گفتی براتون میاریم. وقتی لوئیس اوکی رو از مأمور ویژه گرفت، تمام راه‌های ارتباطی که با پلیس داشت رو قطع کرد و خودش رو به تو گروگانها رو تهدید کردن که رو زمین دراز بکشن و از جاشون تکون نخورن و صداشون هم در نیاد که اگر در بیاد و تکون بخورن بهشون شلیک خواهد شد. در همین حین مهندس و فرمانده که تو گاف صندوق بودن همه غنیمت ها رو کیسه کردن و کیسه ها رو از تونلی که حفر کرده بودن پرت کردن پایین. لوئیس و بتو هم به سرعت پیش مهندس و فرمانده اومدن و قبل از اینکه فرار کنن یه پارچه انداختن رو زمین، اسلحه ها رو روش گذاشتن و علت این کارشون رو در آخر ویدیو بهتون میگم. و بعد از اینکه از سوراخی که باز کرده بودن خارج شدن، کمد مدارک رو برگردوندن سر جاش تا سوراخی دیوار معلوم نشه. علاوه بر این هم یه بمب رو دیوار وصل کردن و بعدش از تونل پایین اومدن و به همراه پولها سوار قایق شدن و حرکت کردن تا رسیدن به کجا؟ به در فاضلابی که قرار بود از توش خارج بشن. کیسه پولها رو با خودشون برداشتن و از نردبون رفتن بالا و مستقیم وارد ونی شدن که پسر راننده منتظرشون بود. عملیات فرار به خوبی انجام شد بدون اینکه کسی بفهمه و کسی ببینتشون. بعدش به سمت خونه امنی رفتن که از قبل آماده کرده بودن. وقتی رسیدن به اونجا وارد گاراژ شدن و تمام کیسه پولها و طلاها رو خالی کردن. اولین کاری که کردن این بود که تلویزیون رو روشن کردن تا اخبار رو ببینن که آیا پلیسا متوجه فرار شدن یا هنوز گیجن، که دیدن پیتزاها هم هنوز نرسیده و پلیسا همینجوری جلوی بانک وایسادن. از خنده پاره شده بودن. همینجوری اخبار رو میدیدن انگار دارن فیلم طنز میبینن. خلاصه بعد از اینکه پیتزاها آماده شد، مأمور ویژه تلاش کرد که با لوئیس تماس بگیره، ولی هیچ راه ارتباطی دیگه ای وجود
نداشت. چند ساعت صبر کردن تا اینکه دستور اومد به بانک حمله کنن. وقتی به بانک حمله کردن غیر از گروگانها چیزی پیدا نکردن. از دزدها هیچ خبری نبود. آخه همونطور که دیدید کشوی مدارک جلوی راه خروج رو پوشونده بود و پلیس ها نمیدونستن که دزدها از کجا فرار کردن. تنها چیزی که به ذهنشون رسید اینه که حتما دزدها بین گروگانها قایم شدن. به خاطر همین همه گروگانها رو دستگیر کردن تا تک به تک هویتاشون رو بررسی کنن و این ویدیویی که الان میبینید یک تصویر واقعیه. بالاخره بعد از بررسی و گشتن زیاد اون سوراخ دیوار رو که پشت کمد بود پیدا کردن، ولی یه مشکلی که داشتن این بود که یه چیزی شبیه بمب اونجا وصل شده بود. مجبور شدن گروه خنثی‌سازی بمب رو بگن بیان تا بمب رو خنثی کنن که تا اونا اومدن دیدن بمب الکیه و اسباب بازیه. همه این اتفاقها در حالی که دزدها تو خونه امن نشستن دارن جشن میگیرن اتفاق افتاد. بعد از اینکه جشنشون تموم شد پولها و طلاها رو بدون اینکه اصلا حساب کنن بین خودشون تقسیم کردن. یعنی چشمی تقسیم کردن، چون انقدر زیاد بود که حساب کتابش کلی زمان میخواست. غنایمشون شبیه کوه کوچیک رو میز بود، پول و طلا و جواهرات و اینا. خود بانک اعلام کرده بود که بیش از 19 میلیون دلار از بانک دزدی شده و این عملیات به عنوان بزرگترین سرقت بانکی تو طول تاریخ آرژانتین به حساب میاد. حالا بعد از اینکه پولا رو تقسیم کردن تصمیم بر این شد که هر کس بره پی زندگی خودش و همدیگر رو تا روز قیامت نبینن. پس هر کدومشون حقشون رو برداشتن و سوار ماشینشون شدن و به یه سمتی رفتن. همشون طبیعتا خوشحال بودن به جز یک نفر که به سرعت خوشحالیش خراب شد. این شخص به توی سرمایه گذار بود. زمانی که برگشت به خونه زنش منتظر بود. آلیشیا که قبلا هم اسمش رو آوردم، همون که از عملیات سرقت خبردار بود، منتظر شوهرش بود تا برای ثروت زیاد جشن بگیرن. بتو با زنش تو خونه خودش جشن مشنی گرفتن و چند روز بعد وقتی بتو برگشت به خونه دید که یکی از کیسه پولها نصف شده. کیسه رو که باز کرد دید حجم زیادی از پول نیست. رفت پیش زنش و بهش گفت که تو پولا رو برداشتی؟ زنش گفت که آره، مقدار کمی پول نیاز داشتم برداشتم. تو گفت 300,000 دلار، آخه مقدار کمیه. بابا ما داریم تلاش میکنیم که مخفی بمونیم، بعد تو بدون اینکه به من بگی 300,000 دلار رفتی خرج کردی؟ خلاصه بینشون دعوا شد و به تو از زنش خواست که پول رو برگردونه، اما زنش قبول نکرد و بزن و در آخر به تو کیسه پولها رو برداشت و برد یه جای دیگه مخفی کرد. اصلا فکر نمی کرد که با این کار زنش ازش متنفر بشه و گند بزنه به کار. بعد از اینکه به تو از خونه زد بیرون، زنش بهش مشکوک شد که این حتما ممکنه که دختر جدید داشته باشه. حسادت کرد و از روی حسادت مستقیم رفت پیش پلیس و گفت به تو دزد بانکه. جزئیات داستان زیاده و من بهش اشاره نمی کنم، ولی به طور خلاصه به تو رو دستگیر کردن و بعدش تونستن از طریق به تو به همکاراش هم برسن و هویت اونها رو هم کشف کنن. خلاصه دستور بازداشت اونها هم صادر شد و در آخر همشون رو دستگیر کردن. مثلا فرناندوی فرمانده که توی چادر وسط یه مکان دور افتاده بود که از شانس بدش گشت اونو دید، دستگیر شد. لوئیس خشن هم که از آرژانتین خارج شده بود و رفته بود اوروگوئه، اون هم دستگیر شد. مهندس هم که تو خونه خودش نشسته بود از همه راحت تر دستگیر شد. خلاصه هر 4 نفر دستگیر شدن و محاکمه شدن. نکته عجیب اینجاست که غنایم دزدی شده هیچ کدوم برنگشتن. هر کدوم از دزدها پولا رو یه جایی مخفی کرده بود و اصلا اعتراف هم نکردن که پولها کجاست و در آخر هر کدوم محکوم به حبس شدن. فرناندو و مهندس هر کدوم 6 سال حبس کشیدن و بتو و لوئیس چون سابقه دار بودن حدود 9 سال حبس کشیدن. ممکنه برات سوال پیش بیاد که چرا اینقدر تایم حبسشون کمه؟ چون علت اصلی این بود که سرقتشون از بانک با اسلحه های اسباب بازی بوده و واقعی نبوده. یادتونه گفتم که اسلحه ها رو روی پارچه تو بانک گذاشتن؟ علتش این بود که پلیس ها بفهمن اسلحه ها الکیه و همین قضیه اینجا به دادشون رسید. تصور کنید وارد بانک شدن و شلوغ پلوغ کردن و گروگانگیری کردن و کلی پلیس و نیروهای ویژه رو مشغول کردن با چی؟ با اسلحه اسباب بازی.
اما نکته عجیب اینجاست که چطوری میشه جای پولها رو لو نداده باشن. من احتمال میدم که حتما با مقامات قضایی و اینا بستن. احتمال میدم که مبلغ خوبی از اون پول رو حالا به قاضی، حالا به هر کی که هست رشوه داده باشن. البته اصلش چیه رو هیچ کی جز خودشون و خدا نمیدونه. یه فیلم دراماتیک و یه فیلم مستندی در مورد این سرقت ساختن که تو فیلم مستندی خود این 4 تا دزد توی خود فیلم هستن و دارن به این عملیاتی که انجام دادن افتخار هم میکنن و در واقع زندگی عادیشون رو هم دارن. واقعا معلوم نیست که پولها چی شدن. و در آخر امیدوارم که از این داستان واقعی لذت برده باشید. من که خودم با داستانهای دزدی و فرار از زندان و اینا خیلی حال میکنم. شما هم اگر دوست دارید حتما چنل رو ساب داشته باشید که قراره کلی از این داستانا براتون تعریف کنم. لایک این ویدیو هم بزنید بی زحمت و مثل همیشه یه بغل به من بدید تا خستگیم در بره. دوستتون دارم. خداحافظ.